أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جواب مولوی عبدالحمید به عملکردهای دینداران در جامعه. متاسفانه امروز بسیار دینداری را بدنام کرده. خیلی ها از اونهای دینداری را بدنام کرده اند که به نام تشیع حکومت میکنند و کسانی که این حکومت رو تایید کردن در میان اهل سنت، هر کی این حکومت تایید کنه نسل جوان ازش گریزان میشه. دین نفرت پیدا کرده امروز توی جامعه. امروز فرار از دین و گریز از دین و حتی نفرت از دین خیلی خیلی فراوان شده. از مسئولیت این به کسانی است که بد عمل بکنند. هر کس در دین بد عمل بکنه به نام مسلمان گناه انجام بده، مخصوصا به نام گناه ظلم بکنه به نام اسلام، این بالاترین جرمه. مردم از دین اسلام نفرت میده. بنده که یک طلبه‌ای هستم از جامعه شما، اگر عمل کرده بنده بد باشه، نه تنها بر خودم ظلم کردم بلکه ظلم بر دین اسلام کردم. پس شما تا این حد کامدی جلو، راه درستش اینه که از مردم عذرخواهی بکنید و از خداوند عذرخواهی بکنید که گناهان تو ببخشه که در این مدت طولانی در خدمت این رژیم پلید و ظالم بودید. لا ترکنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار. علنا اعلان توبه بکنید تا هم ملت ببخشدتون و هم خدا ببخشدتون. اینها رو بنده بارها و بارها قبلان گفتن. یک حرف حق زدی ببین مردم چطوری طرفدارتن. ارزش این طرفداری رو بدون و استخاره بکن. البته کار غیر راه حاجت استخاره نیست، لیکن از مردم عذرخواهی بکن که چرا اونها رو کشوندید به رأی دادن با همه این جنایت های اینها در انتخابات. در همه این انتخابات در این 42 سال شما شریک بودید مردم رو به رأی، حداقل در این 30 سال اخیر، و رأی دادن به ظالمان بزرگترین ظلمه بعد از شرک. ظلمه به سیره آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم و قرآن کردم. برای که مردم از دین نفرت میدیم، اون کشری که به دین خود را نسبت میده، خصوصا اون کشری که خود را علم بردار و فرچمدار دین میگه، اگر او کوتاهی کنه، اگر او بد عمل بکنه و نادرست عمل بکنه، گناهش نابخشوده نیخواهد بود نزده اللہ تعالی. بله، حرف حقیه، حرف درستیه، و بیا این نصیحت بنده رو بشنو. بر یک بار هم که شده نصیحت بنده رو بشنو. علنان از مردم عذرخواهی کن و از خداوندم عذرخواهی کن. ببین که خداوند چطوری محبوبیت رو در میان مردم بیشتر خواهد کرد.